بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. و به تقوی نجا نوح و من معه فی السفینه. دنباله همون نامه است که امام صادق علیه السلام برای سعد نوشتن، سعد الخیر، سعد بن عبدالملک الاموی. فرمودن که به وسیله تقوا بود که نوح و همراهانش در سفینه نجات پیدا کردند و صالح و من معه من الصاعقه. جناب صالح و مؤمنین به ایشان از صاعقه نجات پیدا کردند، به وسیله تقوا بود. خب چطور؟ تقوا یعنی اینکه انسان منتظر امر و نهی الهی باشد و مراقبت کند که از آن تخطی نکنه. این معنای تقوا. حالا اگر فرض بفرمایید که جناب نوح وقتی که بهش وحی میرسید که کشتی درست کنه، اونم در خشکی، اونجایی که هیچ رودخانه‌ای، دریایی، چیزی وجود نداره، اگر میخواست بر طبق عقل خود رفتار کنه اینجا چی میشد؟ تقوا به خرج داد. امر الهی است، بر اونچه که امر الهی بود پای فشرد. تقوا انسان رو میتوانه از مهالکی، از گذرگاه‌های سختی و خطرناکی عبور بدهد که بدون دستگیر تقوا این کار ممکن نیست. این نجات و این سلامت ممکن نخواهد بود. اینه. بنابراین اونچه که خدای متعال فرمود اون رو عمل کنید. و به تقوا فاز الصابرون، اونهایی که صبر کردند در مقابل دشواری هایی که بر آنها تحمیل شد، دشمنی هایی که با آنها شد، به وسیله تقوا فائز شدند، ناجح شدند، به نتیجه مطلوب خودشون رسیدند. اینه. بنابراین تقوا یعنی مراقبت از این خط مستقیمی که خدای متعال معین کرده.